اکنون پایگیری. چهارمین نشست چهارجانبه میان کشورهای پاکستان، افغانستان، آمریکا و چین رسما امروز در کابل برگزار گردید. تا این نشست ها بتانه که زمینه مذاکرات مستقیم را بین طالبان و حکومت افغانستان مساعد بسازد. از طرف دیگر وزیر خارجه افغانستان خواست که گفتگوهای مستقیم میان حکومت افغانستان و گروه های طالبان را پیش از پایان ماه فوریه طرح نماید. سلام، وقت بخیر. من غلام محیدین صاحبزاده هستم. شما بیننده برنامه پیگیری از تلویزیون 24 هستین. در نخست باز هم خوش آمدین. اینجا در استودیوی برنامه پیگیری با ما رمضان بشردوست، عضو معترض مجلس نمایندگان برای بحث بیشتر همین موضوع با ما هستند. خیلی خوش آمدین آقای بشردوست. تشکر از دعوت شما. به عنوان نخستین سوال می‌خوایم که سوال را مطرح بکنیم. نشست‌ها همواره در مورد صلح افغانستان از سوی پاکستان و کشورهای منطقه در افغانستان صورت گرفته، ولی ما تا هنوز شاهد اینکه همچون نشست‌ها نتیجه مثبتی در افغانستان نداشته. نشست امروزی را شما چگونه ارزیابی می‌کنید؟ به نام حق و به یاد شهدا سلام گرم ما به شما و تمام هموطنانی که ما را میشنوند و میبینند. سلام به شما. تا جایی که من تاریخ سیاسی افغانستان رو مطالعه کردم، بخصوص به عنوان یک مسئول سابق حقوق علوم سیاسی، هیچ وقت نشست ها، کنفرانس ها، کمیسیون ها و کمیته ها برای صلح به صلح نیانجامیده، معمولا به یک نوع معامله در نهایت با انجامیده که یک نوع معامله صورت گرفته. اما طور که ما در یاد داریم، خوب به یاد داریم که یک نشستی چهار جانبه‌ای در زمان دکتر نجیب و مجاهدین صورت گرفت که دقیقاً در آن زمان پاکستان به نمایندگی مجاهدین در ژنو در کنفرانس چهار جانبه شرکت کرد و از طرف افغانستان حکومت شرکت کرده بود و تحت رهبری اتحاد جماهیر شوروی و آمریکا. و ما دیدیم که حتی در اونجا موافقتنامه امضا شد، اما مسیر راه که چی کارا باید شود، آتش بس باید شود، صلح باید شود، اما ما دیدیم که کاملا روی کاغذ ماند. امروز پاکستان به نمایندگی طالبان در این کنفرانس صحبت میکنه، دیروز به نمایندگی مجاهدین بود و حکومت افغانستان و تحت رهبری چین و آمریکا به احتمال قوی به سرنوشتی همان کنفرانسی ژنوای 89 دچار شود. و از طرف دیگر چیزی که نو من میبینم است که من تجزیه و تحلیل من این است که احتمال زیاد داره که سرنوشت ملا اختر به سرنوشت گلبدین حکمتیار دچار شود. در سال 1374 وقتی که طالبان ظهور کردن، حزب اسلامی تا آن زمان جنگ داخلی را با حکومت ربانی و خلیلی و امثال اون پیش میبردن. بعد چندین مذاکره شد، چندین بار اینا یک صدر اعظم شد و وزیر شد، اینا نتیجه نداد. اما آمریکا و پاکستان طالبان را حمایت کردند. تمام حمایت سیاسی و دیپلماتیک و مالی را روی طالبان ملا عمر در آن زمان گذاشتند و گلبدین تنها در میدان ماند که آمد صلح کرد و حتی در حکومت مسعود ربانی شریک شد. اما این ختم جنگ نشد. تجزیه و تحلیل من این است که امکان داره، یک فرضیه است که امروز آمریکا و کشورهای عربی و پاکستان روی داعش در افغانستان سرمایه گذاری کنند و تقریبا ملا اختر را به سرنوشت گلبدین دچار کنند. در آن صورت اگر ملا اختر یا ملا عبدالرسول، چون حال طالبان دو شاخه شده است، اگر اینها باز بیایند در حکومت هم شریک شوند مثل گلبدین شد، این به معنای ختم جنگ ممکن است که نباشد و این وحشتناک شاید باشد. از طرف دیگر چه فکر میکنین در حقیقت در افغانستان در همچون نشست‌ها چی بازی در افغانستان روان است؟ شما اشارات داشتین که این نشست‌ها میتونن مثل نشست‌های گذشته که شما اشاره کردین نتیجه همچون داشته باشه در افغانستان. پس بازی که در افغانستان روان است، بیشتر همین بازی بر رهبری کی صورت میگیره در افغانستان؟ بازی که در افغانستان است و در دنیا است و همیشه بوده، تنها در افغانستان نیست، بازی منافع است. یکی منافع داخلی است، یکی منافع خارجی است. منافع داخلی علل جنگ است که از نقطه نظر داخلی است. چرا در افغانستان جنگ است؟ حال شب ما در تلویزیون میشنویم که نمیدونم 24 طالب کشته شد،
24 نمیدونم عسکر کشته شد، پلیس کشته شد و این طرف خوش میشه، اون طرف که کشته میشه خوش میشه. اما اگر ما در واقع ببینیم اینا کلشان افغانای بیچاره و بیگناه هستند که قربانی هستند، وسیله هستند. اگر او طالب کشته میشه ملا خختر شب اشک نمیریزه، اگر او عسکر و پلیس کشته میشه عین و غین اشک نمیریزه، حتی تقاعدش اجرا نمیکنن، حتی امو پولی که وعده میدهند اجرا نمیکنن و این وحشتناک است. اما جنگ در افغانستان در طول تاریخش همیشه به نام جهاد، به نام دموکراسی، به نام مشروطه خواهی در زمانهای گذشته، به نام جمهوریت بوده. اما در واقع اساسی هدف رهبران افغانستان جیب و چوکی است و قدرت رسیدن است. فعلا هم در افغانستان من فکر میکنم یکی از دلایل اساسی این است که ملا عمر قبلا و ملا اختر یا ملا رسول امروز اینها به یک دستند که در چوکی که امروز عین و غین نشسته و دیروز کرزی نشسته بود، یا ابراهیمی و مسلمیار نشسته، یا وکلا نشستند، یا ای وزرا نشستن. دیروز این چوکی از ما بود و اینها به زور تانک آمریکا گرفته. بنابراین ما می جنگیم تا چوکی خود بگیریم. یکی از دلایل اصلی است. بعد دلایل خارجی است که به نظر من پاکستان نقش اساسی داره. بعضی دوستان تجزیه و تحلیلش این است که پاکستان میخواهد که افغانستان خط دورنده به رسمیت بشناسن. من در فرانسه وقتی که مونوگرافی با فوق ماستری علوم سیاسی نوشته میکردم درباره پشتونستان نوشتم. من تجزیه و تحلیل این است که نه، پاکستان خط دورند برایش حل است، برای پاکستان حل است، به خاطر که خط دورند داره پاکستان و افغانستان هیچ گونه قدرت نظامی و سیاسی اقتصادی نداره که از پیشش بگیره. پاکستان امروز دقیقاً کابل میخواهد که کابل باید تحت کنترلش باشد، سیاست کابل تحت کنترلش باشد و آمریکا هدف خود داره که به نظر من آمریکا افغانستان را یک نقطه اساسی ساکولوژیشی استراتژیکی مثل یک قلب در آسیا میداد. نقش چین در اینجا چی بوده میتونه در نشست 4 جانبه؟ دقیقاً این بسیار جای سوال است از نظر تحلیل علمی که کنیم که چگونه چین در این مسئله داخل کردن و در ژنوا وقتی که 89 مذاکره میکرد آمریکا و شوروی بود که آمریکا از مجاهدین دفاع میکرد و پاکستان به نمایندگی مجاهدین در مذاکره شرکت کرده بود و اتحادیه جماهیر شوروی از حکومتی به اصطلاح کمونیست یا جبهه ملی دکتر نجیب که از طرف افغانستان این حکومت شرکت کرده بود. در این مسئله من احتمال میدهم که چین داخل کردن به خاطر که رابطه چین با پاکستان بسیار گسترده و عمیق است و در طول تاریخ اینها رابطه بسیار دوستانه دارد. امکان دارد که آمریکایی‌ها به یک قدر باشد که ما از نفوذ و فشار چین استفاده کنیم و به نحوی پای چین داخل کنیم از یک طرف. از طرف دیگر بعضی تجزیه و تحلیل وجود دارد که چین واقعا خود را در خطر می‌بیند در حرکتی و جنبش‌های اسلامی به خاطر که بعضی ایالات چین مسلمان هستند. چون چین ادعا دارد که دنیا را فردا کنترل کنه، اقتصادش امروز با آمریکا واقعا در رقابت است و حتی در بعضی جاها آمریکا عقب مانده است از چین و از نظر جمعیت، از نظر امکانات به جز نظامی بسیار بالاست و چین در اینجا داخل کردن که اگر شما با ما همکاری نکنین امکان داره که این غده سرطانی به اصطلاح اونها به این ایالت‌های شما هم شروع پیدا کنه. از طرف دیگر احتمال داره که با داخل کردن پای چین در این منطقه و در این مسئله آمریکا بخواهد که روسیه را منزوی کنه. اما طور که ما دیدیم هم که نماینده خاصی روسیه در رابطه با افغانستان گفتن ما هیچ گونه همکاری در این مذاکره نمی کنیم و حتی گفتن که کاری که آمریکا آغاز کنه ما میفهمیم که فقط به خاطر منافعش است و حتی در روزنامه دیروز من جای خواندم که بین پوتین و ملا اختر در دوشنبه یک ملاقات سری صورت گرفته و چند ماه پیش نماینده خاص روسیه درباره افغانستان گفت که ما با طالبان مذاکره داشتیم. یعنی این تجزیه و تحلیل هم امکان داره که طالبان فعلا بخواهد که از کارت پاکستان صرف نظر کنن و کارت روسیه را بازی کنن. اگر پاکستان و آمریکا تصمیم گرفته باشند که دیگر طالبان رها کنند و روی داعش در این منطقه سرمایه گذاری کنند، چون آمریکا به این هدف است که باید روسیه و چین به نحوی تحت کنترلش قرار داشته باشه. در اینجا وزیر خارجه افغانستان گفته که نشست‌هایی که صورت گرفت در افغانستان و پاکستان تا به حال نتیجه خوبی داشته. در حقیقت شما فکر میکنید که نتیجه‌ای که مشخصی داشته تا هنوز مشخص است بر مردم افغانستان؟ من بسیار متاسفم که ما نه تنها از تاریخ پند نمیگیریم بلکه حتی از تاریخ فامیلی خود پند نمیگیریم.
آقای صلاح الدین ربانی حداقل باید منطق و عقلش این اجازه را میداد که از سرنوشت برهان الدین ربانی پند میگرفت. دقیقا پدرشان هم در طول 89 به بعد که شورای عالی در لوی جرگه تقریبا پیشنهاد شد و بعد حکومت ساخت و ریاستش به عهده گرفت آقای ربانی، تقریبا تمام روزها عین حرفا را میزدن که ما به طرف مثبت روان هستیم، این نتیجه به تدریج میدهد و آخر نتیجهش این بود که با یک دسته گل آقای برهانالدین ربانی را تکه تکه کردن، مسیری که خودش میگفت به نتیجه میدهد. اگر آقای صلاح الدین ربانی کمی فکر کند به نظر من متوجه میشود که نه، خود کسانی که امروز معین کرزی خیل که شرکت میکند یا وزیر خارجه که شرکت میکند، اینها از نظر پاکستان مشکل اساسی هستند. یعنی تجزیه و تحلیل پاکستان تا جایی که من تجزیه و تحلیل میکنم این است که رهبران جهادی که ما در طول تقریبا 15 سال اینا را تمویل کردیم، در جایی که ملاختر امروز میخوابه اینا را ما میخواباندیم، در جایی که طالبان را ما آموزش میدادیم، مجاهدین آموزش نظامی میدادیم، سرمایه گذاری بزرگ کردیم، اما اینها که در قدرت رسید با ما خیانت کردن و بیشتر طرف ایران و روسیه رفتن. وزیر خارجه افغانستان آقای اسپانتا یک روز در ورشی جرگه استجواب شده بود، گفتن که ما با پاکستان ها یک مذاکره داشتیم، در میز مذاکره که نشستیم اولین جمله نماینده پاکستان این بود که چرا در میدان هوایی کابل که ما وارد میشیم عکس مسعود دیده میشه. بعد این اسپانتا گفته بود که ما گفتیم این مسئله داخلی است، اما من در آن زمان گفتم که آقای اسپانتا با این که خود میگوید دانشمند است نفهمیده که دقیقاً یکی از مسائلی که پاکستان مطرح میکنه این است که اگر این رهبرها در افغانستان باشد اینها با ایران با روسیه هم کار است و دید بد با ما دارد. به این دلیل است که من به یک دستم که در کمیته یا جلسه‌ای که کرزی خیل باشد، ربانی خیل باشد، شاید از حرفای اساسی نصفش هم گفته نشود. پس حکومت افغانستان، وزیر خارجه افغانستان بر مردم افغانستان در همچون نشست‌ها بر مردم افغانستان دروغ میگن. 100%. اما طور که در طول تاریخ متاسفانه رهبران و زمامداران افغانستان دروغ گفته. اما طور اساسی ترین مشکل مردم افغانستان این است که هیچ کس به این مردم راست نمیگوید. مولا محمد عمر کشته می شود یا فوت می کند، حتی او طالبی که جان خود به نام مولا محمد عمر انتحاری می کند او بیچاره خبر نداند که او نیست، او از دنیا رفته. اما این طالب می رود خود انتحاری می کند که میگوید چرا؟ میگوید که امیرالمومنین مولا محمد عمر دستور داده، اما مولا محمد عمر وجود نداره. یعنی چی مخالفین یا طالبان، چی حکومت، چی رهبران جهادی، چی رهبران چپی، چی احزاب، وزرا، کابینه و والی صاحبا و ولسوال صاحبا و وکیل صاحبا و سناتور صاحبا، کسانی که در قدرت هستند، اساسی ترین نقطه ای که بینها ما باید بگوییم که نقطه ضعفشان یا نقطه خیانتشان است این است که به مردم افغانستان راست نمیگویند. همیشه میخواین خاک در چشم اینا بزنن، چی در بخش کارهای داخلی چی در بخش کارهای خارجی است و این وحشتناک است برای یک کشور. بله، در اینجا حکومت افغانستان و در این نشست‌ها که حضور دارن از تجارب گذشته که شما اشاره کردین تجاربی دارن در مورد پاکستان، باز هم اعتماد کردن بالای پاکستان در همچون نشست‌ها اشتباهی بزرگی در افغانستان نیست؟ اشتباه یا خیانت از یک طرف، مسئله دوم است که مسئله افغانستان حکومتی وجود نداره. یعنی ما در افغانستان یک دولت در مجموع بگیریم، چی کابینه حکومت و چی پارلمان قوی مقننه‌ای و چی استر محکمه قوی قضاییه، یعنی در افغانستان دولتی که نه بگوید وجود نداره. به خاطر چی؟ به خاطر که این دولت پایگاه مردمی ندارد، توسط نیروی مردم نیامده و حتی وقتی چای آقای عینوغین توسط دلار خریده شود، وقتی 12.5 میلیون دلار آمریکایی‌ها میگوید ما روزانه به نیروهای امنیتی شما میدهیم و اگر ما این 12.5 میلیون دلار یک هفته قطع کنیم یک عسکریتون نمیماند در اردو، وقتی ماش نگیره و فرار میکنه، چون 70% عساکر و پلیس ما متاسفانه اگر ماش نباشه اونا فامیلشون گرسنه میمونه. بنابراین دولتی که بخواهد نبگوید وجود نداره و از طرف دیگر ما میبینیم که ما یک دولت داریم که عینوغین به معنای سیاسی دو سر داره، عین یک طرف کش میکنه، غین یک طرف کش میکنه. دیدی عین نسبت به پاکستان یک چیز است، دیدی غین یک چیز است. ما اگر فراموش نکنیم زمانی که طالبان در قدرت بود غین تقریبا در زبان انگلیسی مشاورشان بود و عین ما میدانیم که با آقای مسعود و ربانی و یا جرگه صلح منطقوی که رهبریش آقای
عین به عهده داشتن، اینها تقریبا کسایی هستند که از نظر ارزش‌های مشترک هم یک نیستن و دیگر قدرت دست اینا نیست. هر طرف که با اینها دستور داده شود به نظر من اما طرف اینها حرکت میکنه. پس اگر صلاحیت و یا قدرت در دست اینا نباشن وضعیت افغانستان وخیم خواهد بود در آینده. 100%. حتی تجزیه و تحلیل من به عنوان یک محصل ساده، به عنوان کسی که مطالعه میکنم میخواد، من بعض وقت تجزیه و تحلیل میکنم جنگ افغانستان شاید از صلاحیت کاخ سفید هم بالا باشه. همان کمیته 300 نفری یا 500 نفری که میگوید دنیا را رهبری میکند، من فکر میکنم که این جنگ چون یک گاو شیرده است که شیر میدهد. این به حکومت ایران شیر میدهد، به حکومت پاکستان شیر میدهد، به حکومت روسیه شیر میدهد، به حکومت هندوستان شیر میدهد، به اروپا، فرانسه، آمریکا شیر میدهد. بنابراین ختم این جنگ فعلا به نفع کسی نیست، مثل کسی گاو شیرده خود را بکشد و در اینجا افغانستان یا کاخ سفید شاید تصامیم CIA مهمتر از کاخ سفید در این رابطه باشد، از پنتاگون مهمتر هم باشد و به خاطر است که جنگ افغانستان نه شورای عالی صلح، نه حکومت و حتی نه پاکستان در مسئله نمیتواند که تصمیم گیرنده قطعی باشد. چیزی که آمریکا میگوید و آمریکا هم حتی به نظر من نه کاخ سفید بلکه اون کمیته 300 نفری که CIA و پنتاگون نقش اساسی دارد، آنها تصمیم اساسی میگیرد که این گاو شیرده کشته شود، چی وقت کشته شود و چی گونه کشته شود.